از برادر عزیز و گرامی ما دکتر سید تقی یکجهان تشکر میکنیم با این سخنان عالی و ارزنده‌اش که بر شما تقدیم کردن. ممنون است انشاءالله مستفید شده باشید. خداوند همیشه صحتمند داشته باشه. برای سلامتی خودشان و فامیل محترمشان صلوات بلند ختم کنیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. فکر میکنم زیاد نه 5 دقیقه حاجی های محترم ما، حاجی های صابری در خدمت شما هستن. 5 دقیقه انشاءالله بازم صلوات دوم جلیتر عنایت کنیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. از کنیم که حاج آقای 5 دقیقه وقت خواستن که یک کاری انجام میدن که بایستی که بیان خدمتتون برسن. حالا در این فاصله فرمودن که من یه شعر دیگه بخونم. هم الحمدلله استفاده کردیم از بیانات آقای دکتر عزیز. عرض کنم که هم راجع به مطالبشون راجع به امامت و پیامبری و همینطور مطالب بسیار زیباشون راجع به توبه و اون اون داستان خیلی بسیار زیبا راجع به عرض کردن مسیر آب رودخونه. انشاءالله ما بتونیم باز هم در خدمت این بزرگوار باشیم. در جلسات بعدی همیشه ایشون محبت کردن و منت گذاشتن تشریف بردن. پس حالا که فرمودن که ممکنه که امشب هم از لیالی قدر باشه به روایتی و ما همیشه شب‌های قدر متوسط به ذیل عنایت امیرالمومنین علی بن ابی طالب هستیم. من یک غزل کوتاه از امیرالمومنین براتون میخونم انشاءالله که ببینیم حاجوان تا موقع حاضر میشن تشریف میارن. من اینو گذاشته بودم که شب قدری که گذشت بکنم فرصت به ما ندادن. حالا البته خیر شد این فرمایش شما که من اینو بخونم. که شبی هم این دل ما انتخاب خواهد شد، برای خلوت انست خطاب خواهد شد. مکش ز خیمه دلها عمود مهرت را، مکش ز خیمه دلها عمود مهرت را، که آسمان به سر ما خراب خواهد شد. یعنی اگر سایه شما بالا سر ما نباشه زندگی ما رنگ و رونقی نداره. کسی که مهر علی در قنوت او جاری است، دعای نیمه شبش مستجاب خواهد شد. کسایی که دست به دعا برمی‌دارن و به نام علی در خونه خدا میرن انشاءالله مستجاب خواهد شد. میان مردم صاحب نظر اگر برود، غلام درگهت عالی جناب خواهد شد. کویر را نفس قنبرت کند دریا، کویر را نفس قنبرت کند دریا، سراب نام تو نشنیده آب خواهد شد. به قدر فهم خودم هم اگر که بنویسم، فضایل تو شترها کتاب خواهد شد. چه دیده است پیامبر که گفته است این ما، محاسن تو به خونت خضاب خواهد شد. امام اول دنیا پس از شهادت تو، امام کشتن این قوم باب خواهد شد. یکی به سوده الماس پاره پاره جگر، یکی به سوده الماس پاره پاره جگر، یکی دیگر ز آتش دل کباب خواهد شد. پس از تو کار به جایی رسد در این دنیا، که صید هرمله طفل رباب خواهد شد. صلی الله علیکم یا اهل بیت النبوة. انشاءالله جوان تشریف بردن و ادامه برنامه در خدمتتون هستیم به برکت صلواتی بلند بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد.
السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. با اینکه مشغول بودم داخل دفتر، اما خیلی سخنرانی قراء و زیبا و با تنین و با مهارت و با خبرگی دکتر تقی اونجا ما رو به فیض میرسون. استفاده کردیم از وجودشون. واقعا مثل همه شما عزیزان که خالصانه برای اسلام قدم برمی‌دارید، این بزرگوار هم هر موقع که ما زحمتشون دادیم اجابت کردن، 2 ساعت را درایو کردن، تشریف آوردن و از گنجینه علم معنوی که خداوند بهشون عطا کرده است همه ما رو مستفیض کردن. بالاخره همه کارهای این بزرگوار خالصانه بودی که قابل قدره. مثل همه شما عزیزان یک لوح تقدیری به عنوان یاد بود، فقط به عنوان یک سمبولی از ایشون تشکری بشه آماده شده برای سلامتی ایشون، برای سلامتی خانوادهشون، برای سلامتی خودتون و خانواده هاتون. صلواتی جری عنایت بفرمایید. خواهش من ناقابل هست، فقط برگ سنسی شوفه درویش. خیلی ممنونم. این باعث افتخاره که شما بنده رو دعوت میکنید و من در خدمت شما هستم. بله خیلی متشکرم. از انشاءالله که خداوند سایه حاج آقای صابری رو بر سر این جامعه نگه داره، پدر بزرگوارشون رو انشاءالله تشکر از عزیزانی هم که در طول یک ماه مبارک رمضان با اینکه هوا گرم بوده، با اینکه بالاخره آشپزخونه احتیاج داشته به نظافت و اینها، این عزیزان از ابتدای ماه رمضان خودشون رو آماده کردن برای رمضان. آشپزخونه رو اونایی که اطلاع دادن رفتن دیدن، آشپزخونه رو کامل ریمودلینگش کردن و خیلی تر و تمیز، اینجا بذاره روی میز، خیلی تر و تمیز که انسان لذت میبره و با خیال راحت غذایی که برای افطار میارن میخوره انسان و زحمت میکشن. با اینکه در طول روز گرفتار کار و زندگی خودشون بودن مثل همه ما، ولی موقع افطار که میشه زودتر میرن توی آشپزخونه غذا رو آماده میکنن. ما که میشینیم سر سفره افطار، اونا هی میدوند و میتپند که آی دیر نشه، مردم منتظر هستن، مردم روزه دارن، غذا سر وقت بهشون برسه، مردم تشنه هستن، بچه‌ها نمونن اینها و غذا همه سرو میشه و سفره‌ها جمع جور میشه. بعد که سفره‌ها تر و تمیز میشه، جمع جور میشه، ما راحت اینجا میشینیم از مجلس استفاده بکنیم. میریم توی آشپزخونه میبینیم رو زمین نشستن اینا، تازه ساعتای نزدیک به 10 دارن افطاری میکنن بنده‌های خدا. خب اینها همه توفیق هست و سعادت هست که خداوند بهشون عطا کرده است. همه این گناهان زیر سر آقا سید مردانه. نمیخواید براش یک صلواتی بفرستیم؟ صلی علی محمد و آل محمد مجل فرجا. حالا اون عزیزانی که آقا سید مردان تشریف بیارین یا اسمشون رو شما بگین. همیشه که ما نمیخوام شما تو آشپزخونه کار بکنید، اینجا هم بالاخره. بله عزیزانی که زحمت کشیدن تشریف بیارن. یک لوح تقدیری، فقط من لم یشکر الخالق لم یشکر المخلوق. فقط میخوایم بگیم که ما متوجه زحمات شما هستیم، این چیزی نیست که بخواد زحمات شما رو جبران بکنه. خواهر محترممون خانم زینب عطایی تشریف بیارن، صلوات عنایت بفرمایید. خانم سوفیا گل، صلوات عنایت بفرمایید. بیان بگیرن آجا. تشریف بیارین جلو، اینجا صف درست بکنید. خانم مریم حسینی تشریف بیارن، صلواتی برای سلامتیشون عنایت بفرمایید. صلی علی محمد و آل محمد. خانم شکریه نوایی برای سلامتیشون صلواتی. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خانم آقای سید حسین خیراندیش تشریف دارن. آقا سید حسین تو آشپزخونه است. بله اگه تشریف دارن، هنوز مشغول کارن. برای سلامتیشون صلوات می‌فرمایید.
خانم فهیمه گل تشریف بیارن صلوات عنایت بفرمایید. خانم فریده سخان، بله صلواتی اللهم صل علی محمد و آل فریده خانم. بارک الله، خدا شما خیر بده. خانم حسین آقا مرضیه عبدی، مرضیه خانم تشریف دارن؟ ندارن؟ بله دیگه کی؟ صلواتی عنایت بفرمایید. محمد آقای رضایی تشریف بیارید اینجا بفرمایید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خانم ماندانا رئیسی تشریف دارن؟ بفرمایید. خوش آمدید. ماشاءالله. اللهم صل علی محمد. الله. اینجا ببینید یه عکس دست جمعی هم بگیرید با هم دیگه آخر رمضان. احسنتم ماشاءالله. حاج آقا برای شادی روی مادر محمد آقام که زحمت میشن یه صلواتی بفرستید انشالله. محمد آقا برای همه عزیزان صلوات مریم خانم تشریف بیارید صلواتی برای سلامتیون بفرمایید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خانم صوفیا گل تشریف ندارن؟ هستن اینجا؟ بسیار خوب. زینب خانم بله بسیار خوب. آقا سید مردان هم که دیگه لازم نداره. با یک عکس دست جمعی اگر کسی بفهم اینجا نزدیکتر باید شما جهت سلامتی خودتون و خانواده‌هاتون و همه عزیزانی که زحمت کشیدن صلوات خواستید. نگرفتن دیگه، همه تفسیر ایشونه دیگه.